سال 1385 مبارک. سلام اهالی فینیتو، عیدتون مبارک. من این سال رو به نام سال رفاه ملی و عزت فراوان نامگذاری میکنم. نوروز 1390 مبارک. اهالی فینیتو سلام، مبارک ها باشه. من این سال رو به نام سال اقتصاد مشارکتی و سفره گلگلی نامگذاری میکنم. سال 1395. دیگه خودمونی شدیم، سلام علیکم اینا نمیخواد. بنده این سال رو سال چی بگم، سال کاسه نه حماسه بخور مینامم دیگه، برای اینکه وقت بینندگان رو هم نگیریم اون دوغ و سبزی رو بده بیاد. 1397. سلام، من اومدم امسال رو امسال رو سال همت عالی و سفره‌های خالی مینامم. عیدتون مبارک، لطف عالی متعالی. ای کارد بخوره دمیان شکمت که نون رو هم به سفره ملت ندیدی.